بیا بخیر که امروز یک گزارش متفاوت داریم. به نام خداوند یکتا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. مانده نباشین، خسته نباشین و ما قلبا تشکر میکنم از اینکه گزارش های ما را همیشه تعقیب میکنین. ما امروز در یک بخش دیگه از کابل آمدیم و امروز نسبت به روزهای دیگه یک گزارش متفاوت برای شما داریم. این همیال سرک 11 قلعه فتح‌الله است. قبل از اینکه بگویم این گزارش متفاوت ما از چه است، امی در زندگی متوجه شدین که امی دندان چقدر مهم است بر انسان. دندان امو رقمی که تمام اعضای بدن انسان بسیار با ارزش است بر انسان، دندان هم بسیار زیاد مهم است. لبخند زیبا نمیتونیم زد اگر دندانهای ما خوب نباشه. اگر دندان ما را خوب نگاه نکنیم، غذاهای متفاوت متنوع را درست جویده نمیتونیم که باز دمیده که ما صحیح هضم شود. به هر حال تمام اعضای بدن انسان با ارزش است، خیلی با ارزش است. همین که از دندان صحبت کردیم، در اینمی سرک 11 قلعه فتح‌الله یک کلینیک دندان ساخته شده به نام کلینیک تخصصی دندان اسکا. این کلینیک چقدر وسایلش مجهز است، چقدر در کل بگویم امکانات خوب داره برای مریضای خود و تا چه اندازه قابل اعتماد است برای مریضایشان. به هر صورت امروز میخواهیم که اینمی کلینیک دندان را در کل برای شما به تصویر بکشیم. ای که چه داریم کوتاهک میبینیم، پس از هم ما بسم الله گفته میرم در اینمی کلینیک. کدام وقت شده باشه کدام مریض آمده و گفته باشه ای نمی دندانم درد میکنه که یک وقت پیدا کردی که ای میشه اینی قسمت میره. میریم در اساسی ترین بخش امی کلینیک دندان اسکا. یک همین جا مانده بود که همین جا خدا رساندی. نوش جانت به خدا. کدام دندان خو به خاطر مگه شاید اول بگویی که چی میکنی دندانای تا چی خورده؟ یکان تا دندان میشونه 3 روز دیگه رقمی میگیره خو میکنه در خانه. از شما دندانای خودتان است. چی خیلی ساختگی است؟ من فکر کردم شاید از اون تکنولوژی استفاده کردین. به به چقدر خوب یک فضای آرام است اینجا. در شفاخانه ها، در کلینیک ها یک چیزی که بسیار زیاد مهم است یا وطنی بگویم، جایی که مریض برای تداوی میره در اونجا باید هیچ چیز باعث آلودگی محیط اونمو کلینیک یا شفاخانه نشه. در اینجا هم این قانون مد نظر گرفتن. اینجا نوشته است که لطفاً بوتایتان را تبدیل نمایید. بوتای ما یک رقم بوتای عسکری است که یگان جای کشیدن و پوشیدنش مشکل میشه ولی به قانونی نمیکنیم. منتها اینجا برای یک تعداد کسایی که تو عجله میایه اینجا یگان چیزکای دیگه هم ماندن. من دیگه باز از اینی گزینه استفاده میکنم. ایرا میمانم این از اینی چیزکا استفاده میکنم. ولی میگم که چی چیزاسی. اینا باش که ما ایرا وانم که چقدر خوب همین نظافت مراحت شوانه. یعنی این چیز از کف بود بگویم یا از تل بود بگویم باعث نشه که اینجا را آلوده بسازم. این حال آماده شدم میرم بخیر. باش که اینجا می کمک گپای مانده بود، باز بعد از اون میرم طرف رسپشن یا پذیرش. در وطن ما یک ذره یک فرهنگ مطالعه
کمرنگ است متاسفانه بگویم. اما در این کلینیک چقدر خوب یک الماری که همیشه ساختن، کتاب کارم ماندن و الماری بگویم یا کلکسیون بگویم، خو هر کدامش که شما قبول دارین. کسایی که میاین، مریضایی که در این کلینیک میاین، باز اینجا یک چند دقیقه میشینن اما فکر خود حداقل آرام میسازن با یک خواندن یک چند خط از این کتابک‌ها. باز بعضی کسا اگر دوست نداشت کتاب بخواند، باز در تلفن مصروف میشه. منتها از این که کتاب خودش بخوانیم در تلفن باز یک ذره یک بر چشمکای ما شاید ضرر برسانه، که بدون شک هم منتها من دکتر نیستم، اما اون چیزایی را که شنیدیم از دکتر صاحب امور برتان گفتم. ما در اینجا میخوایم امروی کوکایم یک دو کلمه بزنم، بعد از باز میریم طرف ریسپشن. سلام علیکم. شما خوب هستین؟ خسته نباشید. سلام. صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ مزاحم شدم دیگه. قربانتان. سلامت باشید. امین نامتون رو برام بگید. اسم آقای معین. آقای صاحب معین، مریض نباشید؟ مریض هستم. دو هفته شده اینجا دندان پرکاری و عصب کشی با مکمل پشت میکنم. دندانم که چقدر مهم است. مهم است، بسیار مهم است. باید نظافت دندان پزشک شود. مراد بخیر باشین. امی چی میگن؟ چقدر همیشه قابل اعتماد است براتون؟ بخیر قابل اعتماد است. از خانم میگم دندانش اینجا پرکاری پشت کردم، این از خودم اومدیم قابل اعتماد 100%. بخیر دیگه. این راست گفتی؟ بخیر راست آقا. که بازی طرف گپ نه بخیر مطمئن. بخیر باشی. ما دیگه ندیدیم هنوز، ما که داخل رفتیم میبینیم، باز اونجا میگیم. بسیار تشکر. ان شاء الله که بخیر دندانکای چیز مانده یا نه؟ چیز پشتکاری میکنم. خب پشت دیگه نه میشه. نه میشه. بسیار مهمه. بسیار مهم است. همچیری آدم یک که مقبول میشه. نه خوردم میتونی. صحیح. امی گوشتای سخت که تو چک بزنی. فعلا خیلی خوردم میرم شوله خوردم بس. غیر شوله میخوری. خیلی چیزایی نه. یا یگان سبزی. بله. بخیر باشی. مزاحم نمیشم. ان شاء الله بخیر کارت زود شوه. دندانکای تو مقبول سفید جلب کن. با عزت باشی. مهربانی. بخیر باشین. بریم دیگه داخل بریم که اصلا با اونجا مونده. اردوش یک آدم است. اگر دندانای می رقم باشه دیگه من مجبور نشستم خانه نبرایم، یا که میبرایم یا دستم این رقم بگیرم یا یک ماسک همیشه پرتم یک دستمال بگیرم که این رقم معلوم نشه. اما ببینین که شفاخانه دندان بگویم، کلینیک دندان بگویم، مرکز تداوی دندان بگویم، این هر کدام شک شما قبول دارین چقدر نقش داره، مهم است. خو این آدم اگر غفلت کرد یا فکرش نشد یا هر چی که شد، منتها باز پس اینی رقم شد. من اینی رقمش خوش دارم، اگه از ما باشه دیگه من دشار بازار نمیگردم. بسیار زیاد مهم است. السلام علیکم. خسته نباشین. خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ تشکر. همین نامتان رو بگوین. اسمم محمد هارون است. محمد هارون جان دیگه در بخش ریسپشن است. بله در بخش ریسپشن. بیا برای ما بگو که چه خدمات برای مردمتان عرضه میکنین، برای مریضایی که در اینجا میان؟ درست از قدم اول به مریضای ما دندانشون RCT میشه، پوش گرفته میشه، امپلنت میشه، دیگه ارتودنسی میشه و دیگه تمام خدمات رو که تو براتون بگویم، تمام خدمات. یعنی کل کار دندان همیشه میشه؟ بله تمام کار دندان همیشه ما پیش میبریم. باز وقتی که میاین خودت میبینن، بعد از این باز چی کار میشه؟ میگی مستقیم برو داخل یا کدام حساب کتاب دیگه؟ نه خب به مریض اول فایل انداخته میشه، بعد از اون با دوسیشون میگیریم، باز با دکتر صاحب راجعشون میکنیم، دیگه باز تمام جزئیاتش دکتر صاحب چک میکنه. هر گپ که از باز داخل. بله هر گپ از دکتر صاحب داخل چک میکنه. بسیار تشکر. یک چیز دیگه هم دیدم، کدام راز خوب در این کلینیک هست، کدام راز خوب تداوی که مریضایشان زیاد از اونجا بخش آقایان بودن که من اول گفت زدم، اینجا بخش خانما است. من میتونم همراه مریضایتان صحبت بکنم؟ حتما چرا نه. تشکر. سلام علیکم. خسته نباشین. ببخشید من مزاحم نشم. خواهش میکنم بفرمایید. تشکر. وقتتان بخیر باشه. وقت شما همچنان بخیر باشه. بسیار تشکر. خدا کنه دندان درد نباشی. نه خواهش میکنم. یک مشکل دندان داشتم، باز آمدم پیش دکتر صاحبا و ما این مرکز تداوی از کارم به خاطر از این انتخاب کردم که خیلی چند ویژگی داره. اولی که از نگاه نظافت خیلی در سویه بالا قرار داره، دوم وسایلشان خیلی مدرن است و همچنان دکتر صاحبایشان از دل جان کار میکنن. این کارشان خیلی عالی است. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. من پیشتر گفتم دندان درد نباشین، دردش بسیار دیگه برین، درد طاقت فرساست، اما باز دیگه گپای دندان که باشه او شادی است. بله ما باز
اینا خوب امروز کار کردن، من هیچ چیز نکردم کدام درد بیره. بله. بسیار تشکر. ما دیگه فکر میکنم گپای اینجا تمام است. برم داخل. میتونم با شما صحبت بکنم؟ اینا هم همراه شما هستن؟ بله اینا همشیریم است، از استرالیا آمدن، چون من بسیار از این مرکز تداوی آسکا بسیار خاطری خوش دارم. اینا رو گفتم که بیاین اینجا دندان خود تداوی کنم. تشویق کردید؟ بله تشویق کردم که بیاید دندان خود تداوی کنم. بسیار تشکر. شما چه وقت میشه از استرالیا آمدین؟ سلام علیکم. سلام. تقریبا ما بعد از 7 سال میشه آمدیم و ما به خاطر دنبال یک مکانی بودیم، به خاطر تداوی دندان که همشیریم چون همیشه می آمدن، همیشه از دکتر صاحبا راضی بودن از این مرکز، ما را همیشه چیز کردن، معرفی کردن. کارشان خوب است دیگه. راضی بودن از همین کارشان. چون همشیرتان آمده دیده بود، به مو خاطر شما رو هم گفت بیاین همینجا. خواستیم که ما یک جای ببرن که معیاری باشه و همین دکتر بسیار با تجربه داشته باشن، همینجا معرفی کردن. بسیار تشکر. حالا میرین داخل، نوبتتان رسیده یا منتظر هستین که نوبتتان برسه؟ منتظر هستیم فعلا. کارشان زود خلاص میشه یا چند روز طول میخوره یا دوا یا نظر به خود کار است؟ ما امروز آمدیم امروز همشیریم، اینا امروزشان می آمدن دکتر. ان شاء الله که بخیر مشکلتان حل شه. زنده باشین. تشکر از شما. تشکر. بخیر باشین. میریم دیگه داخل که اصل گپا اونجا مانده. اینجا یک بخش بسیار مهم است. می‌فهمین کدام بخش است؟ به انگلیسی میگن چکاپ عمومی، باز وطنی که بگیم معاینات عمومی. می‌فهمین این بخش اونو بخشی است که مریض میایم کل قصه خدا دینمیجه میکنه برای دکتر. و یک گپ جالب هم دارم، با زور بدن پرسان میکنم، حالا باش که بلند گپم زدم، مزاحمت نکنم، امروز دکتر صاحب معرفی شیم. دکتر صاحب وقتت بخیر، صحت خوب است؟ سلامت هستین. بسیار خوش شدم از دیدن شما، از اینکه از کلینیک ما دیدن کردین. من سمیولا ترکی هستم، یکی از به حساب دکترای از این کلینیک همینجا کار میکنیم دیگه. بسیار تشکر دکتر صاحب. ما گفتم شاید ابیال مرا بگویی که چی مشکل داری. خب مرا میگفتی که خب به خاطر معاینات عمومی که دندانای چی مشکل داره. سوال نکردی از ما دکتر؟ چون مریضای ما که داخل میایم را یک دوسیه میباشن، از شما دوسیه نیست. از خاطر معذرت میخوایم دیگه. این اصول معلوم شد که یعنی دوسیه که نباشه باز چک نمیتونه دیگه، لازم اصول کار. او تمام معلومات مریض، اسمشان، سنشان، آدرس و غیره از توسط هارون جان در بخش ریسپشن ثبت میشه. باز ما اینجا معاینات عمومی خودمون. تشکر. بخیر باشید. دیگه دکتر صاحب دیگه همراه شما چی هستن؟ دکتر صاحب شیما جان هستن، در بخش انتراورال رادیوگرافی ما کار میکنه. در صورت که مریضای ما نیازمند گرفتن ایکس ری شویم، باز اونا ایکس ری باز یعنی تو با فارسی بگیم که عکس بگیره. عکس بگیره، بله عکس دندان میگیریم. باز که از ما سیستم دیجیتال است، همینجا خود کلینیک ما میباشه. مریضای ما جای دیگه نمیرن که ما به تکلیفشان کنیم. اینا که هستن دکتر صاحب روح الله جان میباشن که تمام امی معلومات که ما بعد از معاینات دریافت کردیم زبان مریض میگیرین. اونا اوجا بر ما یادداشت میکنه. مثلا شامل چی میباشه؟ شاملی است که مریض ما امراض سیستمیک دارن یا نه، مثلا شکر میباشن، چربی میباشن، با گفته هم که بگویم فشار بلند دیگه، مثلا دنتال هیستریشان میگیریم که سابق پیش دیگه دکتر مراجعه کردن یا نه، سابق کدام تداویان ازشان انجام شده. چیف کامپلینت میگیریم که با گفته هم مشکلی که درد یا مشکل عمومی اصلی که مریض وادار کرده پیش ما مراجعه کنن، یعنی با کدام دلیل پیش ما مراجعه کردن، تمام چیزا ثبت میشه دیگه. اونا مربوط هارون جان روح الله جان میشن. دکتر صاحب یک جالب گمش کنم، همون سوال ما مانده، همون یادم نره کدام وقت شده باشه کدام مریض آمده و گفته ای نمی دندانم درد میکنه که یک وقت پیدا کردی که ای میشه ای قسمت بوده. شده چندین بار، چون مریضا آمدن دندان پایینشان درد داشته ولی فکر میکردن بالا هسته. سلامت باشید. مزاحم نمیشم. مزاحم نمیشم. بخیر باشید. تشکر. چطور شده ما باشه؟ کلاه کوکاج نیست.
یک رقم شیره دکتر صاحبا رو کشیدیم. باور بکنین دکتر شدن آسان نیست، اما یک چیز یادم آمد. یک زمان قبل از اینکه ژورنالیسم بخوانم، همون سالایی که از مکتب فارغ شدیم، پدرم گفت که کاش که تو دکتر شوی. باز وقتی که پرسان کردیم که در کنکور نمرید چقدر باشه و باز چند سال بخوانی، دیدیم که او طرف نمیشه، زور ما نمیکشه. باز آمدیم ژورنالیسم خواندیم. به هر حال من این لباس که پوشیدم اونمو خاطره که امو وقت با پدرجان داشتیم امو یادم آمد. به هر حال گپای ما زیاد نشه، میریم در اساسی ترین بخش امی کلینیک دندان اسکا. در هر بخش یک بخش اساسی است که او بخش نامش است بخش امپلنت و انگلیسیش است، باز فارسیش که است میشه کاشت دندان یا غرس دندان. این قسمت است و اصولی است که باید اینمی رقم این لباس میپوشیدی، کلاهش هم همین رقم این پیش بندک بگویم چی بگویم، ما وطنی میگم ولی دکتر صاحب شاید چیز دیگه بگویم، بازی را پرسان میکنم. اجازه است. سلام علیکم دکتر صاحب، چی حال داری؟ یک لحظه یک همین جا مانده بود که همین جا خود رساندی. نوش جانت به خدا. صحتمند باش که من می‌خواستم خدا بکشم قربان سر صحبت کنم. با عزت باشین. جان تو چون یک شخصیت مطرح کشور ما هستین. با عزت باشین. خوب هستین ان شاء الله؟ بخیر هستین؟ امی دکتری هم که خوشخوی نبود. امو دکتر لطف کردین. سلامت سرم هستن. اونو رو دیگه یک ذره کم دوست می‌داشت. تشکر. حافظ جان بزرگوار سلامت باشین. تشکر. لطف کردین که ما ایران ماندم، تعجب کردم که میشه چی میکنی؟ چون بر سر چپانم پوشیده و ملبس ساختی تا صحیح آمده نموندید. نه بیخی صحیح آمده. اینا پاپوش هم هست، کلام همه چیز اصول برابر است. بیخی صحیح. اینا اجازه است گپ بزنیم دیگه. اول ما شما تو یک دانه کردیم. اینا صحیح شد. چون ملبس دیگه نباید. بله دست کت یک دیگه تماس بود که ما کار خود تکمیل ساختیم و بخیر باشید. میایم حالا. بله میایم. سلامت باشید. همراه دکتر صاحب معرفی میشه. اسم ما دکتر احمد حسن یوسفزی است. متخصص جراحی و جفک هستم. تقریبا 10 سال میشه که تخصص دارم در رشته و بس زندگی است دیگه. قربانتان. یعنی مختلف در بخش امپلنت دندان یا غرس دندان دکتر که تجربه نداشته باشه دیگه من فکر نمیکنم که کار کرده بتونه دی بخش. بله طبعا یک رشته است که بالای تجربه استوار است. هر قدر که تجربه در این رشته داشته باشی و خصوص در امپلنت ریزالت نتیجه گیری بسیار زیاد خوب می باشه. دیگه امپلنت که است به خاطر آن نمودن دندانهای از دست رفته است که تمام فعالیتایش مثل یک دندان طبیعی انجام میده. کدام دندان خو به خاطر امپلنت اول بگویی که چی میکنی دندانهای تا چی خورده؟ یگان تا میگه خدا از روایت ظاهری معلوم میشه که دندانای بسیار خوب دارین شما. یگان تا میگه که دندانای تا کرم خورده. بله. امو کرم چه رقم از دکتر صاحب؟ نه یگان تا میگه من نمیفهم که امو کرمه که ما میبینیم در چیزا خوب یا شاید دیگه گپ داشته باشه. خب موضوعی نیست که مثلا کرم موجود باشه یا کرم ما بکشیم و چیزای اصلا یک به شکل پشت در پشت به نسل در نسل همی گپ مانده. اصلا خودش یک باکتریاست، یک فاحشه است که تخریب شدگی است، یک ساحه کریوزی میگن برش که ما عام میگیم کرم خوردگی. این یک موضوع است. تشکر. میتونیم امروز گپ بزنیم؟ اختیار به خودشان. گپ زده بتونن. اگر گپ زده بتونن خدا کنه که از ما به تکلیف نشده باشن. نه اینا میگه دیگه گپای خدا. خسته نباشید. سلامت باشید. شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ بخیر باشید. خوش باشین صاحب. بخیر هستین ان شاء الله. نام هدایت الله صاحب. هدایت الله. بله شفا باشه. سلامت باشین صاحب. یک دندان ما گفره داشتن بسیار از چند سال. دیگه مطالعاتی که کردیم به سطح شهر کابل کلینیک اسکا در گذشته هم تجربه کرده بودیم. چندین مریضای در بخش‌های مختلف اینجا تداوی شدن و تداویشان معیاری قابل اعتماد. دیگه با کمک متخصص امروز امپلنت ما انجام شد، اما اهتمامات اولیشان گرفتن. بعد از امروز به خیر مجرحه کوچکی که بود
امپلنت قرض کردن. بسیار تشکر. این بخش بسیار مهم است، اساسی است. بله. اینجا اگر دانه دانه سر از یا گپ بزنیم شاید ساعت‌ها را در بر بگیره. بله، همین دندانی که ما قرض کردیم یک پرالپین است که ماندیم. پیش از ویش نشان بدین بر من ابو ساحی که نبود دندان. اینی بین دو دندان اینی خالی ساحه است. خالیگاه اینی ساحه بوده. باز در اینجا دندان شاندین برای هدایت جان. بله بله. صحیح. حالا اونجا دیگه پر شده. دیگه پر شده و مبازات بعدیش هم تصویر قبلی که بود نمونجا نشان بدین. وقتی دندان میشن باز بیس هم میکنین همون قسمت دکتر؟ دیگه طبعا او یک بیس میکنیم برشان. بیس نشه خو نمیشه. انستیزی میتیم یا اینفیلتری یا بلاکش میسازیم ان شاء الله. دیگه باز امی که شاندن چقدر وقت برشان کار میده؟ این دیگه نال بخیر خوبی حدود 3 تا 4 ماه ضرورت است که امی خود عظم با خود فیکسچر یا امپلنت یک اوستیو اینتگریشن بده. یعنی هدف ما از اوستیو اینتگریشنی است که به عامیانه برات بگم یکی که امرا بازی جوش بخوره. بله. باز کدام مشکل دیگه 3 ماه طول میکشه. بعد از اویش ما پایش وصل میکنیم سر فیکسچری که ماندیم اباتمنتش که وصل کردیم. در ابتدا ما فعلا یک هیلینگ برش ما تطبیق نکردیم بلکه یک کور اسکرو ماندیم ما. بعد قبضی باز جلسه بعدی یک هیلینگ وصل میشه که اونمو یک مارجین سازی کنه و بعد از او باز یک اباتمنت و بعد از او باز به خیر خوبی دندان برشان سر دندان برشان تاج دندان وصل میکنیم خلاص. بخیر باشین. این عزیز اگر سعی کنم ما دندانای خودم که از این مقایسه بکنم اونش جور است اونش خراب است. یعنی در پیش روی خیلی چیز نمانده نازک شده. به هر حال این مدل دندانی است. دکتر صاحبای ما این مدل دندانی میگن. باز برای ما دیگه این دندانا که میگیم ما تو وطنی میگیم. اینجا در این بخش قرار است دکتر صاحب برای ما یک توصیه هم داشته باشه. یک توصیه چی از باز خودشان میگه و دیگه یک بخش بسیار مهم دیگه هم است در این کلینیک. او بخش دیجیتال دنتستری است یا بگویم دندان پزشکی دیجیتال. اما ترس؟ بله دکتر صاحب خسته نباشید. دکتر صاحب وایس یک جوان بسیار خوش چهره. سلامت باشین نفیس جان. خیلی خوشحال شدیم شما تشریف آوردین. دکتر محمد وایس حضرتی هستم یکی از دکترای مرکز تخصص دندان اسکا. شما رو خیلی خوش آمدید میگیم. بسیار خوش آمدین. بیشتر شما در مورد دیجیتال دنتستری صحبت کردین. بله خوشبختانه که امروزه تکنولوژی با طبابت دندان همگام است و یکی از مزیت‌هایی است که دقت کار ما دکترای دندان خیلی بلند برده. هم دقت و هم زیبایی کار ما رو خیلی بلند برده و خوشبختانه که دیجیتال دنتستری در مرکز تخصص دندان اسکا هم امکان پذیر است. این حالا که چه رقم یک بخش است اینو باید بگوی چه رقم یک سیستم است بگویم. حتما چرا نه. یکی از بخشایی که در دیجیتال دنتستری است ما به نام پوش‌های کتکم یاد می‌کنیم. اون قسمی است که از جوف دهن مریض از قالب مریض ما عمود دندان مورد نظری که دارن او را ما اسکن می‌کنیم توسط کامپیوتر با استفاده از تکنولوژی اسکن میشه. بعد از اسکنی که دارن در اطلاعاتش بر کامپیوتر دیگه فرستاده میشه در اونجا عمود دندان مورد نظری که ما میخوایم کراون بکنیم یا پوش بکنیم اونجا نفر موظف تکنیکی وجود داره که رو دیزاین میکنه. دیزاینش مطابق با امو استانداردها یا آناتومی یا امو ساختمانی که دندان باید داشته باشه با اون قسم را شخص موظف است که دیزاین میکنه. بعد از اینکه دیزاین شد تمام اطلاعاتش بر دستگاه دیگه است که با استفاده از تکنولوژی با استفاده از کدینگ او را مطالعه میکنه. امو دندان به حساب میلینگ یا تراشکاری یا برش میزنه که او دندان دیگه از نگاه زیبایی فوق العاده است، از نگاه دقت بی‌نظیر است. امروزه همگی علاقمند هستند که از او پوشا و از این تکنولوژی استفاده بکنه. از ما خو ضرورت نداره. از شما هر گپی که میزنی جوال هم سر خودم میارم. از شما دندانای خودتان است. چی خیلی ساختگی است؟ من فکر کردم شاید از اون تکنولوژی استفاده کرده. شما خدا بسیار مقبول بسیار زیبا. این یک دفعه دیگه بگوی 5 کیلو وزن جای باشه. نه طبعا امروزه زیاد در بین مردم شایع شده به نام هالیوود اسمایل یا لبخند هالیوودی مثل که لبخند خودتان است. با استفاده از این تکنولوژی اسمایل یا خط لبخند خود مردم دیزاین میکنه. من اول فکر کردم شاید شما هم تغییر داده باشین خیلی از خودتان است. مثلا این دکتر سوال میگه که یعنی از خودت نیست، یعنی به این اندازه دندان دیگه از دندان خودم تیر شد. گمش که بازینی بچه که ما چی میکنه؟ یک رقم باز اسودیش میه. ویج نگوییم. ای چه اسودی نگرم ما به خدمتش هستیم. ما بقدر چی هستیم. با عزت باشید. در جریان گپای دکتر صاحب اما بعض تصویرها هم دیدین از این بخش دیجیتال دنتستری. دنتستری
مگذره یک تلفظم اگه صحیح نباشه ببخشید. نه بسیار فوق‌العاده است. بخیر باشی. اینجا مدل دندانی هم است، اینجا برس هم است. بله سر. توصیه ها را بگو که باز بریم بخیر. قرار توسعه را خب ما داریم چند نکته بسیار مهمه که برای بیننده های عزیز ما، خصوصا کسایی که هموطنان ما صدای ما را میشنون، این است که ما امروز طریقه درست برس نمودن و نخ نمودن برای عزیزای ما که بسیار زیاد مهم هم است. بسیار زیاد چند نکته که باید ما برشان یادآوری بکنم. اولی که کوشش بکنین که هیچ زمان همراه با برس نمودن دندانایتان سفید نکنین. هدف از برس نمودن باید ما کوشش بکنیم دندان خود پاک بکنیم، مواد غذایی بین ما دندانای ما نمونه. هدف ما خیر ببینین، هدف ما از برس کردن همین باشه، نباید کوشش کنیم دندانای سفید بکنیم. دوم زمانی که ما برس میکنیم یک برس دندان نرم داشته باشیم، از کریم دندانای استفاده بکنیم که فلوراید داشته باشه، به خاطر از پوسیدگی یا مصطلح یا از کریم خوردگی جلوگیری میکنه، از او استفاده بکنیم. دیگه وقت مناسب برای خاطر برس کردن داشته باشیم. حداقل 2 بار ما باید در روز برس بکنیم، یکی قبل از خواب، یکی صبح وقتی که از خواب بلند میشیم. دندان خود را چی بکنیم؟ برس بکنیم. و 2 دقیقه زمان برس کردن، حداقل زمانی که باید بگیره 2 دقیقه برس بکنیم. طریقه خوبی است ما برس قسمی میگیریم که با زاویه 45 درجه با بیرها انواع مختلف برس کردن است، ولی امروزه زیاد ترجیح که میتن همین روش ترجیح میتن 45 درجه. بعضی از این قسم طریقه اشتباهه. 45 درجه ما رو به طرف بیرها چی میگیم؟ مایل میسازیم که هم بیره ها را به حساب ملایم مساج بده و هم دندانا را پاک کنه. ما اینجا هم میتونیم حرکت از بالا به طرف دندانا هدایت بدیم و هم میتونیم حرکت سرکولار یا دایروی استفاده بکنیم. و یک مسئله دیگه که بسیار مهم است، کوشش کنین تنها روی دندانا را ما شما برس نکنیم. دندانا سطوح مختلف داره، سطح جونده دندان داره که ما قسمت مواد غذایی میخوریم او را باید پاک بکنیم، قسمت های بیرونیشه و قسمت های داخلیشه. این طریقه است که ما باید همیشه دندانای خود را چی بکنیم؟ برس بکنیم. و یک مسئله دیگه است که مریضای ما اکثرا به کلینیک مراجعه میکنن، میگن ما دندانای خود را برس هم میکنیم مناسب، ولی باز هم میبینیم خراب شده. ما که معاینه میکنیم، ارزیابی میکنیم، بیشترین آسیب از فاصله بین 2 دندانشان میباشه. چرا؟ برس مناسب میکنیم ولی ما باید در پهلوی برس در رو جایی که است حداقل روزی 1 بار ما شما باید از نخ دندان هم استفاده بکنیم که بسیار مهم است. بسیار مهم است. بسیاری از دکتر صاحبای ما ترجیح میدن که همی برس نکنه، نخ کنن. بسیار تشکر. خوش آمدید. سلامت باشید. خوب داشته باشین. گپای دکتر صاحب حتما گوش کنید. تشکر. سلامت باشید. بخیر باشید. یک خوبی دیگه را که من در این کلینیک دندان دیدم، اوی است که یک بخش مشخص برای دکتر صاحبای ما از طبقه اوناس دارن که میاین دکتر صاحبا در اینجا عملا فعالیت میکنن، کار میکنن و مریضایی که میاین در اینجا مشکل دندان می داشته باشن مستقیم پیش دکتر صاحبای اوناس ما میاین، مشکلشان هم میگن. اینجا هم عملا کار جریان داره. دکتر صاحب خسته نباشی. یک 2 سوال اگه کوتاه دارم، مزاحم کارم شدم. خواهش میکنم. سلامت باشین. بفرمایید. سلامت. خود یک معرفی بکنید. یک تن از دکتران دندان کلینیک تخصصی اسکامی باشم و فعالیت دارم در بخش اوناس. بسیار تشکر. چطور از دکتر صاحب در این شرایط چقدر خود خوب احساس میکنین که کار میکنین؟ خوش هستین؟ راضی هستین از کارتان؟ در این شرایط گرچه که به همگی معلوم هستند که کار کردن بر طبقه اوناس واقعا مشکل هستند، ولی من حیث یک بانویی که من در مرکز کار میکنم افتخار میکنم که در این شرایط میتونم که مریضای اوناس تداوی بکنم. یعنی هم خوش هستین از کارتان در این شرایط و هم دیگه مریضایی که میان مشکل دندان دارن پیش شما بسیار براحتی اما رسنه خود راحت احساس میکنن. بله، میریزایی که میاد طبقه اوناس اینجا به خاطر مراجعه تداوی دندانایشان ما راحت و به شکل بسیار خوبش میتونیم که بهشون تداوی بکنیم. تشکر. مریض چی مشکل داره دندانش؟ مریض ما دندانش البته رود کانال میشه و یا RCT به اصطلاح عامیانه برش میگیم عصب کشی میشن، چون دندانشون قبلا درد داشتن، نیاز به عصب کشی داشتن، از خاطر دندانشون RCT میشه یا عصب کشی میشه. بسیار تشکر. بعضی از خانم‌ها باز بخصوص مریض می باشن همی دندانشان مشکل می داشته باشه و تنی بگویم باز اگه بگی برشان بکش دندان تا بسیار سرش بد میخوره. ولی آیت مریضا وجود دارن که باز ما برشان میفهمانیم که دندانشان نیاز به تداوی دارن یا نیاز به کشیدن دارن. زود قار نمیشن نسبت به
مردا یا آقایان؟ یک ذره قار میشن، خب بازم ما هم رایشان رفتار درست میکنیم و برشان میفهمانیم. نسبت به آقایان خانم‌ها با سلیقه هستن. دقیقاً. زیاد سر سلیقه و زیبایی و اینایشان کار میکنن همیشه. خب ما فکر میکنیم که همونطور هم باید باشه. بله دقیقاً. خسته نباشین دکتر صاحب. مهربانی کارتان کنین، مزاحم نمیشم. بسیار تشکر. این بخش مرا به خاطر مرا جلب توجه کرد. ما هم خواستم که در این بخش یک دو کلمه گپ با دکتر صاحب داشته باشیم. خدای شکر بابت این نعمت‌ها و حکمت‌هایت. به هر حال هرچند کار ما تمام بود میخواستیم بریم، اما ما را دیگه دکتر صاحب وایس جان و دکتر صاحب بزرگوار اجازه ندادن که بریم. گفتن باشین امروز همین نان یک جایی که ما بخورین. من نمیفهم که کدامش نان خود از یا بوده، کدامش از بیرون خواستن. قدرزت ما را کردن، من تشکری میکنم. با تفاهم هم فکر میکنم کلینیک شما ایجاد کردیم. الحمدلله. یک کلینیک با لطف خداوند به یاری و کمک دوستا و حمایت و تشویق استاد با هم شروع کردیم کارش. الحمدلله خیلی موفق بودیم و امیدوار هستیم که از این طریق ما بتانیم به هموطنان خود یک ارائه خدمات داشته باشیم. با عزت باشین. بسیار زیاد تشکر. یک چند علامه کلی گرفت. خسته نباشین، چاشت خوب داشته باشیم کل ما و شما. یک دوای وسط نان همیشه دیگه پس خداحافظی خواد کردیم. اگر گپی نمانده باشه استاد. تشکر. شما به بزرگواریتان آمدین و واقعا قدم رنجک کردین و یک افتخار کلانه بر ما بخشیدین و خدا کنه که ما هم در خدمت هموطنان خود ما باشیم و مصدر خدمت باشیم و صادقانه کارهای خود روزمره خود در بخش دندان بسپاری کنیم. با عزت و سربلند باشین. سلامت باشین. گزارش ما در اینجا به پایان میرسه. این هم بود گزارش ویژه و متفاوت ما از کلینیک دندان اسکا یا مرکز تخصصی دندان اسکا. تا گزارش بعدی، خداوند یار و نگهدار همه ما شما.